بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال. با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام صحبت‌های خودم رو شروع می‌کنم. صحبت‌های این روسیاترین و گناهکارترین در مورد کتاب شریف سلیم و قرائت این کتاب از روی ترجمه آقای اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی هستش. ترجمه دقیق و چاپ بسیار زیبا از این کتاب. جلسه اول درباره اهمیت این کتاب شریف میخوایم صحبت کنیم. سلیم رحمت الله علیه در حدود 12 سالگی خودش شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو دید و شروع و کتابی رو نوشت که الان در دست ماست. کتاب بسیار معتبر با سند بسیار معتبر. این کتاب شریف درباره فضائل امیرالمؤمنین علیه السلام و هجوم به بیت وحی، منزل حضرت صدیقه طاهره ام ابیها سلام الله علیها و تهدید عمر لعنت الله علیه به آتش زدن این بیت و کشتن حضرت زهرا سلام الله علیها هستش که در نهایت منجر به قتل حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها و فرزندشون که در شکمشون بوده و سقط شده به نام حضرت محسن ابن علی علیهم السلام، که جنایت بسیار بزرگی بوده. خداوند متعال دشمنان اهل بیت علیهم السلام رو لعنت کنه. به دستور ابوبکر لعین انجام شد. یکی از موضوعات اصلی کتاب بیان فضائح و قبائح و مطائن و جنایات دشمنان اهل بیت علیهم السلام، از که مهمترینشون ابوبکر و عمر و عثمان لعنت الله علیهم هستش. خب شروع میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کتاب حاضر نوشته مرد شمشیر و قلم ابو صادق سلیم ابن قیس هلالی رضوان الله علیه است. با نگاهی گذرا به گذشته و حال کتاب سلیم رحمت الله علیه، اهمیت 60 سال تلاش علمی او روشن می گردد و از این رهگذر وظیفه ما در حفظ این میراث دینی 1400 ساله معلوم می شود. سلیم رحمت الله علیه و کتاب او در یک نگاه. سلیم ابن قیس رحمت الله علیه در شرایطی اقدام به تألیف این کتاب نمود که پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جامعه مسلمین جو رعب و وحشت و اقدامات پیشگیرانه شدید علیه تدوین حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و ثبت و ضبط تاریخ اسلام و معارف دینی ایجاد شده بود و هر گونه فعالیت در این زمینه ممنوع بود و در همان حال طبقه حاکم برنامه‌های تحریف و دستبرد به حقایق دین را در پشت نقاب اسلام آغاز کرده بودند. در چنین شرایطی این مرد فداکار و مخلص دست به کار تألیف این کتاب شد و در طول 60 سال توانست حقایق مهمی از حدیث و تاریخ اسلام را جمع آوری کند. او برای تألیف و حفظ کتابش زحمات طاقت فرسایی کشید و سفرهای بسیاری نمود و با افراد زیادی تماس حاصل کرد تا توانست چنین مجموعه‌ای را آماده کند. شرایط وحشتناک دیگری که سلیم و کتابش در آن قرار داشته‌اند روزگار سیاه معاویه لعنت الله علیه و یزید لعنت الله علیه و زیاد لعنت الله علیه و ابن زیاد لعنت الله علیه و حجاج لعنت الله علیه و امثالشان بوده که اقدامات اساسی برای ریشه‌کن کردن تشیع انجام می‌گرفت. این سلیم رحمت الله علیه بود که گاهی با مخفی شدن و گاهی با تقیه و گاهی گرفتاری در دست دشمن
این گذرگاه‌های خطرناک را پشت سر گذاشت و توانست این امانت عظیم را برای نسل‌های بعد از خود به یادگار گذارد. چنین فرصت‌هایی کمتر پیش می‌آید که فردی همچون سلیم رحمة الله علیه بتواند از محضر 5 امام، یعنی امیرالمؤمنین علیه السلام و امام حسن حضرت مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام و امام زین العابدین حضرت امام سجاد علیه السلام و امام باقر علوم آل محمد علیهم السلام را فرا گرفته و با اصحاب خاص ایشان همچون سلمان رحمة الله علیه و ابوذر رحمة الله علیه و مقداد رحمة الله علیه در تماس باشد و از کوچکترین فرصتها حداکثر استفاده را در راه این هدف بنماید. نام بلند سلیم رحمة الله علیه و کتاب شریف او. اهمیت کار سلیم ابن قیس رحمة الله علیه از آنجا معلوم می شود که ائمه علیهم السلام کتاب شریفش را تأیید کرده‌اند و این سند افتخار را به او و کتابش داده‌اند. علما و محدثین نیز در نقل و حفظ کتاب او کوشیده‌اند، به طوری که اثر جاودان او در طول 1400 سال به عنوان اولین کتاب در تاریخ اسلام باقی مانده است. اکنون که سلیم رحمة الله علیه عمر شریف خود را وقف راه خداوند متعال و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و ائمه علیهم السلام نموده و آنچه داشته در این راه فدا کرده، خداوند متعال هم نام شریف او و کتاب شریفش را در طول قرنها حفظ کرده و به عنوان یکی از بزرگترین پشتوانه‌های اسلام ثبت نموده است. سلیم ابن قیس هلالی رحمة الله علیه حق عظیمی بر همه ما دارد که این چنین حقایق دینمان را برای ما حفظ نموده است. همانطور که ابان ابن ابی عیاش رحمة الله علیه تنها نقل کننده کتاب از مؤلف شریفش نیز حقی بزرگ بر ما دارد که اگر او این امانت سلیم رحمة الله علیه را به خوبی حفظ نمی کرد و به دست افرادی امین نمی سپرد، تا کنون اثری از این کتاب شریف باقی نمانده بود. در همین راستا همه علمایی که در طول 14 قرن به هر صورتی در حفظ کتاب اقدامی کردند و زحمتی متحمل شدند، حق خاصی بر ما دارند. این ما هستیم که باید با نشر و حفظ و مطالعه این کتاب شریف قدردانی خود را از زحمات آنان نشان دهیم. خب، اولین جلسه از قرائت کتاب شریف سلیم رحمة الله علیه که مربوط به اهمیت این کتاب بوده و هنوز به متن اصلی کتاب نرسیدیم رو پایان میدیم. امیدوارم که این کتاب رو در خونه همه شیعیان بشه پیدا کرد و با خوندن این کتاب، نشر این کتاب، فضایع و قبایع دشمنان اهل بیت علیهم السلام به گوش مخالفان برسه و اونها که در کتاب خودشون، یعنی صحیح بخاری و صحیح مسلم که برادر قرآن کریم در نظر عمری ها و خواهر قرآن کریم در نظر عمری ها هستش، و فضایع و قبایع و مطائن و جنایات عمر و ابوبکر و خباثت هاشون خط کتابای خودشون رو پر کرده و از روی کتابای خودشون به وضوح ثابته که اینها نه تنها لیاقت خلافت مسلمین رو که به هیچ وجه نداشتن، لیاقت چوپانی یک گله رو هم نداشتند. امیدوارم که دعا برای ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف تنها دعای ما شیعیان باشه، دعاهای دیگه رو بذاریم کنار. مهمترین دعا همین دعاه، چون با این دعا و محقق شدن ظهور تمام مشکلات بشر حل میشه. هیچ راه حلی نداره حل مشکلات بشر، تنها راه چاره ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریفه و لعنت بر دشمنان اهل بیت علیهم السلام طبق احادیث شریفه اهل بیت علیهم السلام
ثوابش از صلوات هم که ثواب بسیار زیادی داره بیشتره و پاک کننده گناهانه. امیدوارم که با لعن بر دشمنان اهل بیت علیهم السلام و دعا برای ظهور هر روزتون رو پربرکت کنید و این روز سیاه‌ترین و گناهکارترین هم با خوندن این کتاب گناهانم پاک بشه. همه شما رو به خداوند متعال می سپارم. خداوند متعال نگهدار.